سلام و درود خدمت همه شما دوستان عزیز، امیدوارم که خوب و خوش بوده باشید. به میدان تاریخی حسن آباد اومدیم تا یه نگاهی بهش بندازیم و فکت‌های تاریخی راجع به اون رو باهاتون به اشتراک بذارم. قبل از اینکه سر و کله میدان حسن آباد در اینجا پیدا بشه، اینجا باغ بزرگی بود که متعلق به میرزا یوسف آشتیانی بود که به افتخار تولد پسرش اسم این باغ رو حسن آباد گذاشته بود. باغی که به بزرگی محله حسن آباد بود. متاسفانه بعد از فوت میرزا فرزندانش این باغ رو تکه تکه کردند و فروختند تا جایی که فقط یک چهارراه کوچیک از اون باقی موند. حتی استخر این باغ حالا در حیاط سفارت ایتالیا قرار گرفته. و به این صورت باغ حسن آباد از بین رفت. از طرفی دولت قاجاری هم کنار رفت و دولت پهلوی روی کار اومد. رضا شاه با روی کار اومدنش دستور داد که تهران مدرن سازی و نوسازی بشه. و به این منظور یکی از افسران خودش به نام جمهری رو شهردار تهران کرد تا مسئول نوسازی شهر تهران باشه. جمهری که مخالف بناهای قدیمی بود، بسیاری از بناهای قاجاری و قدیمی رو تخریب کرد، مثل 12 دروازه شهر تهران، تکه دولت و از قبیل اینها. و در همون دوره بود که میدان حسن آباد با 4 ساختمان یکسان و قرینه و 8 گنبد فلزی ساخته شد که از اون موقع به میدان 8 گنبد معروف شد. و سالهای بعد یکی از این 4 ساختمان به منظور ساخت بانک ملی تخریب شد. این عمل مورد انتقاد بسیاری از مردم قرار گرفت، چرا که وجهه میدان حسن آباد رو تخریب کرده بود. در سال 1380 شهرداری منطقه 12 تصمیم گرفت تا سازه شبیه به ساختمان ویران شده رو به صورت شماتیکی به ساختمان شیشه‌ای بانک ملی اضافه بکنه تا چهره تخریب شده این میدان رو تا حدودی بهش برگردونه. امروز چیزهای دیگه‌ای مثل مترو و زیرگذر حافظ به میدان حسن آباد اضافه شدن. همگی این اتفاقات با هم چه خوب و چه بد تاریخ رو تشکیل میدن و حداقل کاری که از دست من و شما برمیاد اینه که تاریخ رو بدونیم. دوستان به همراه همدیگه سیری در تاریخ این میدان کردیم. میدان حسن آباد در حال حاضر محل تقاطع 3 خیابون مهم شهر تهران مثل خیابون امام خمینی، خیابون حافظ و خیابون وحدت اسلامی هستش. و همونطور که ملاحظه کردید هر بخش از این میدان امروزه به کاربری خاصی اختصاص داده شده، مثل فروش یراق‌آلات، وسایل بافتنی، میز و صندلی اداری و حتی سیسمونی.
یک نکته مهم دیگه راجع به این میدون وجود داره و اون هم وجود آتش نشانی در این میدون هست. نکته جالبش اینجاست که این آتش نشانی قبلاً قبرستان و یک حمام قدیمی بوده که مردم چون فکر میکردن که از حمام اون صدای ارواح میاد از اون استفاده ای نداشتن و بعد از اینکه بیرونق و سوت و کور موند سالها بعد به آتش نشانی اختصاص داده شد. متشکرم که در این ویدیو هم همراه من بودید و امیدوارم لذت برده باشید. لطفاً حمایت از من رو با لایک و کامنت و سابسکرایبتون رو فراموش نکنید. متشکرم.